سلام درود دوستان. یه دونه سابووفر دیگه ما امروز داریم، یه سابووفر 6000 وات 400 RMS که اینو میخوایم بازش بکنیم و با هم دیگه تعمیرش بکنیم. اینجا نوشته 2 تا 4 ohm 2 تا خروجی، در اصل میشه گفت بوبین دوبل هستش. خیلی خوب، ما شروع میکنیم که از اینجا اینو بازش بکنیم و بریم جلو. حالا قسمت بالای بوبین سوخته کاملا و باید تعویض بشه این بوبین. حالا قسمت داخلی هم ببینید تغییر حالت داده اینجا، یعنی توی این بوبین اینجا عوض شده حالتش، یعنی از نظر گرما این حالت دنده دنده پیدا کرده. این طرف هم همینطور و این بوبین کاملا باید عوض بشه. اوکی، سیم پیچ آماده شده. من سیم پیچ رو کاملا پیچیدم، آمادهش کردم. این سیم پیچ قبلیه که میبینید داخلش خیلی ناهمواری داشته. الان تو این فیلم پیداست، اینجوری که میگیرم اینجا داخلش باعث گرمای زیاد این اتفاق افتاده. من سیم پیچ رو یه مقدار چون فضا داشت یه مقدار سیم پیچ رو بیشتر پیچیدم، چون که از سیم کلفتری استفاده کردم. دوستان شما اگر از نیم شماره ضخیم‌تر استفاده بکنید سیمو، باید حتما بلندتر ببندید که به 4 ohm برسه. حالا این سیمی که من به این اندازه بستم 4 ohmه، یعنی 2 تا دوبل 4 ohmه در اصل و دقیقا کار این انجام میده. و اومدم از آلومینیوم استفاده کردم، اینجا ورق آلومینیوم استفاده کردم و لبه ها رو برگردوندم و اینجا هم که سوراخ اضافه کردم. این طرف هم همینطور. این برای هواکش اینو نداشت قبلا فابریکش، ولی الان اینو من استفاده کردم و میخوام که با هم دیگه ببندیم و تستش کنیم. از چسب پاتکس استفاده میکنم. کاری که باید انجام بدیم سر جای خودش نصب کنیم.
خب دوستان، امیدوارم که این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا ویدیوهای بعدی و سیستم‌های حرفه‌ای‌تر در خدمت شما هستیم و امیدوارم که هر جا هستید تندرست و سالم باشید. اگر دوست داشتید به این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستای خودتون بفرستید برای حمایت از ما و کامنت بذارید، سوالاتتون بپرسید. من در خدمت شما هستم. تا ویدیوهای بعدی، به خدای بزرگ میسپارمتون.